دوستان سلام، وقتتون بخیر. امیدوارم که هر جای هستید در پناه ایزد منان باشید. باز هم مثل سری‌های قبل ما یک فیلم آموزشی بسیار قدرتمند از یک محیط بسیار با ارزش برای شما آماده کردیم. فیلمی که پر از رازهای بسیار بسیار ارزشمنده. در مورد این کلیپ من هر چقدر بگم هم بار دانش و آموزشیش کم گفتم. مطمئنا شماها در محیط‌های خودتون از چنین نمادهایی زیاد دیدین، ولی متاسفانه نحوه رمزگشایش رو بلد نیستین و نمیدونستین تو الان چی کار بکنید و من تو این فیلم براتون توضیح میدم. همیشه گفتیم در قبرستان‌هایی که بسیار با ارزش هستن نمادی وجود داره یا قبری وجود داره که با سایر قبور فرق میکنه و سراغ اون برید. در اینجا ما نماد سر سگ رو داریم یا جمجمه سگ نگهبان رو که اشاره مستقیم به یک قبری بسیار مهم در محیط میکنه. اما اینجا فرق میکنه. ما اینجا دو تا جوغن داریم، یه جوغن گرد کوچک و یک جوغن بیضی بسیار بزرگ و چشم سگ رو ببینید هلال ماه ماننده و داره به جلو نگاه میکنه. دلیل این دو جوغن چی هست؟ براتون توضیح میدم. این نماد دو وجهیه، در واقع به دو حالت ممکن و دو نماد مختلف در یک نماد با هم اومده و ما همیشه گفتیم که نمادها رو از سمت طلوع خورشید نگاه کنید. هیچ وقت تا الان این حرف رو نشیدید، برای اولین بار دارید میشنوید. توی این کانال برای شما داریم توضیح میدم و تو آموزش ما همیشه گفتیم. ببینید از این زاویه وقتی به این نماد نگاه میکنید، این نماد به شکل سنگ مادر هست. حالا بالاتر متوجه میشید. پشت نماد سنگ مادر یا سنگ عجوزه یک جوغن قرار گرفته که نشان دهنده غم سنگینی هست که رو دوش این مادر قرار گرفته و نشان دهنده فوت یکی از فرزندان این مادر هست که سر این قبر ماتم گرفته و عزادار هست. حالا براتون توضیح میدم، بریم جلوتر متوجه میشید که چقدر این فیلم آموزشی هست و چقدر ارزشمنده. خب محیط قبرستان رو ببینید. در واقع این محیط کامل یک قبرستان باستانی هست. شیبش به سمت طلوع در واقع جنوب هست. طلوع خورشید رو دارید میبینید از این زاویه که من همیشه گفتم پشت به طلوع به نماد نگاه کنید، رو به غروب در واقع پشت به غروب رو به نماد نگاه کنید، از سمت طلوع به نماد از سمت غروب به نماد. این جهت هایی هست که شما میتونید نماد رو کامل ببینید و تشخیص بدید نماد چیه. در رو به روی در واقع سنگ جمجمه سگ، شما این شکاف چشم سگ رو نگاه کنید. این جای کاسه چشم هست، داره به روبرو نگاه کنه. پوزه سگ کاملا تیزه و قسمت بالا ببینید اینجا تراش مثلثی شکل دارید روی جمجمه که اشاره مستقیم به مسیر جلو داره میده. توی محیط‌های باستانی ما همیشه گفتیم که وقتی که شما به سنگ نماد نگاه میکنید به تراش ها خیلی توجه کنید. اینا جهت بهتون میده. خیلی با ظرافت و زیرکی تراشیده شده. اینجا یک قبرستان باستانی هست و این قبرستان در واقع قبرستان کاملا یهودی هست. قبرستانی بسیار با ارزش که داخل این قبرستان ما دو قبر بسیار بسیار با ارزش داریم. یکی از قبور غیر از این که قبرهای دیگه وجود داره که نشانه هاشون بسیار محدود هستند، اما دو قبر با تمام قبرها فرق کنه. یکیش همین قبره که اگر نگاه کنید کاملا با سنگ و خاک درست شده و ما در مورد سنگ دو شاخ همیشه توضیح دادیم در تمدن‌های مختلف نشان دهنده قبور هستند، نشان دهنده قبرستان هستند. در تمدن ساسانی قبرهایی که وقتی شما میری سر یک قبرستان قبری رو میبینید یا سنگ دو شاخ رو توی اون قبرستان میبینید، یه سنگ دو شاخ نسبت به یکی دیگه ارجحیت داره، یعنی یه شاخ بلندتر و یه شاخ کوتاه‌تره. اما تو قبرستان‌های یهود دو شاخ در یه سطح قرار میگیرن و خدمتتون عرض کنم نگاه کنید نماد مثلثی که در مرکزش یک سنگ دایره، یک نماد تثبیتی در کنار و شکاف آبراه که میره توی مسیر سنگ دو شاخ که دروازه ورود قبر یا دروازه عروج به سمت آسمان هست. این نماد و اشاره مستقیم به پرواز یا راه یا کانالی به سمت دنیای دیگه است و این سنگ اشاره به همون میکنه. ببینید از این زاویه شما میتونید تشخیص بدید نماد سنگ مادر رو. ببینید سرش رو روی زانوش گذاشته و غمگینه. در روبروی سنگ مادر قبری وجود داره که مربوط به یک مرد هست که در واقع در نماد جمجمه سگ وقتی شما نگاه میکردید دو جوغن وجود داشت، یکی بیضی و یکی گرد. اون بیضی مربوط به این قبر بود که قبر یک زن هست یا یک بانو و سنگ در واقع اون جوغن گرد
داره اشاره به این قبر میکنه که قبر یک مرد هست. این دو شخص در زمان خودشون، در قوم خودشون، در تمدن خودشون از جایگاه بسیار والایی برخوردار بودن، در بین قوم خودشون براشون ارزش خاصی قائل بودن که اومدن اینها رو توی این قبرستان وقتی دفن کردن براشون نمادی بسیار مهم گذاشتن، نمادی بسیار با ارزش گذاشتن و این نمادها در واقع اشاره به همون جایگاه و مقام اینها میکنه. باز هم ما روی این قبر نماد دو شاخ یا سنگ دو شاخ یا کانالی که کانال عروج هست یا دروازه ورود به دنیای دیگه هست رو میبینید. این قبر یک مرد هست، قبری بسیار با ارزش. این سنگ دو شاخ رو در بالادست قبر قرار دادن، برخلاف قبر بالایی که زن بود در کنار در واقع پایین دست قبر قرار داده بودن. اینجا بالادست قرار دادن و اومدن در روی این سنگ دو شاخ مثل سنگ بالا یک نماد مثلثی شکل رو که با شکاف در واقع سنگ تراش خورده شده، یک نماد جوغن به در واقع گرد در اون قسمت به صورت تثبیتی. جلوی سنگ رو ببینید تراش دایری شکل دادن، حالت در واقع خمیده که اشاره مستقیم به سمت جلو میکنه. ببینید درست 3 متر جلوش شما سنگچین این تل رو میبینید که به صورت دایری با سنگ‌های قلوه‌ای ریز و درشت با هم ترکیب شده. اینجا درست در پایین دست باز هم شما سنگچین دارید که این نشان دهنده ورودی این قبر هست که باز روش نماد مثلث اومده و بسیار خوش تراش، عمیق و جنس سنگ رو هم شما نگاه کنید و جنس سنگ گرانیت، بسیار سنگ خشک و سفت و محکمی هست. نماد مثلث در واقع اینجا اومده و اشاره مستقیم به یک قبر مهم در واقع پشت سر خودش یا سمت چپ خودش داره میکنه. این سنگچین رو نگاه کنید، ورودی قبر کاملا معلومه. در پایین دست هم شما قبور دیگه ای رو میبینید که سنگچین هست، الان جلوتر بهتون نشون میدم. این سنگچین خود قبر هست. ببینید ورودی قبر، سنگ در واقع قشنگ دورش نگاه کنید سنگچین هست به صورت تپه یا تلی که کاملا محصور شده هست با سنگ توی شیب، حالت تختی. و این قبر، اون دو شاخ هم نگاه کنید روی تل مانند درست شده، خود دو شاخ. خدمتتون عرض کنم این قبر همون مرد هست که این مادر که الان اون روبرو قرار گرفته داره بهش نگاه میکنه. محیط کاملا قبرستانه، قبور بسیار زیادی توی این قبرستان وجود داره اما بدون نشانه. این یکی از قوانین دفن بود، قبوری که با ارزش هستند و بار میدن نشانه ندارن. اما قبور انسانهای والا مقام چون که بهشون ارجعیت میدادن تو قبرستان، اینها براشون نمادگذاری میشد، براشون شکل خاصی ساخته میشد، براشون بیشتر وقت گذاشته میشد به خاطر ارزش و جایگاه و مقامی که در زمان خودشون در قوم خودشون داشتن. خدمتتون عرض کنم این قبرستان یکی از فاکتورهای بسیار مهمش یک نماد خاصی هست که ما همیشه گفتیم مار نماد قدرت، نماد شفا، نماد جاودانگی و در تمدن یهود اشاره مستقیم به دنیای مردگان میکنه. اینجا هم از جمجمه نماد سر مار استفاده کردن که ما اینو قبرهای دیگه ای هست که توی این قبرستان هست. ما اینجا این جمجمه رو به شما داریم نشون میدیم. ببینید این جمجمه نماد سر مار هست که اشاره مستقیم داره میکنه که این قبرستان از جایگاه بسیار ویژه‌ای برخوردار. ببینید این نماد جمجمه مار، 2 تا چشمی کوچیکی بزرگ که گفتون گفتیم توی تمدن یهود توی آموزش ها ما در مورد این چشم کوچک و بزرگ دقیقاً توضیح دادیم دلیلش چیه، که همون قضیه در واقع ریشه تمدن یهود هست که یه فلسفه بسیار زیبایی رو داره، یک داستان بسیار زیبایی رو داره در تاریخ یهود، ما در موردش توضیح دادیم. این نماد جمجمه مار هست، 2 تا چشمه کوچیکی بزرگ که از در واقع سر مار از قسمت پایین قبرستان بیرون اومده و ادامه مار رفته زیر قبرستان که داره نشانه این در واقع داره در مورد این صحبت میکنه که این قبرستان مربوط به تمدن یهوده و مار نشان جاودانگی هست، نشان عروج به دنیای مردگان هست و نماد سر مار داخل این قبرستان داره اشاره به همین مسئله میکنه.
و از همینجا قبرستان شروع میشه. این ابتدای شروع قبرستان هست. زیر سنگ رو نگاه کنید، کاملا سنگ‌های دستی، خاک سوس مشخصه. خودش یه قبر. از این قبرستان شروع میشه به سمت بالا و این دو قبر داخل این قبرستان از ارجعیت خاصتری برخوردار. امیدوارم این کلیپ هم مثل کلیپ‌های قبلی آموزشی ما قدرتمند باشه، بحث آموزشیش و بار دانشش قوی باشه و به درد تو خورده باشه. حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید، به دوستانتون معرفی کنید. حتما کانال ما رو در واقع زیر پست های ما و زیر آموزش های ما کامنت بذارید. کامنتاتون برای من بسیار بسیار ارزشمند هست.